به نام خالق هستی 48 قانون قدرت. قانون 42. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً در صورت امکان ما رو لایک و کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. کافی است به چوپان ضربه بزنید، گوسفندها پراکنده می شوند. داوری: مشکل را اغلب می توان در فردی قوی ردیابی کرد. آشوبگر، زیردست، مغرور و مسموم کننده حسن نیت. اگر به چنین افرادی اجازه فعالیت بدهید، دیگران تسلیم نفوذ آنها خواهند شد. منتظر نباشید تا مشکلاتی که ایجاد می کنند چند برابر شوند. سعی نکنید با آنها مذاکره کنید. آنها جبران ناپذیر هستند. با منزوی یا تبعید کردن آنها تأثیر آنها را خنثی کنید. به سرچشمه مصیبت ضربه بزنید تا گوسفندان پراکنده شوند. رعایت قانون 1. نزدیک به پایان قرن ششم قبل از میلاد، دولت شهر آتن مجموعی از ظالمان خرده‌پا را که برای دهه‌ها بر سیاست آن تسلط داشتند سرنگون کرد. در عوض دموکراسی را پایه‌گذاری کرد که قرار بود بیش از یک قرن دوام بیاورد. دموکراسی که منبع قدرت و غرورآفرترین دستاورد آن شد، اما با تکامل دموکراسی با مشکلی که آتنی‌ها هرگز با آن مواجه نشده بودند روبرو شد. چگونه با کسانی برخورد کنیم که به انسجام یک شهر کوچک محاصره شده توسط دشمنانی که برای شکوه بیشتر آن کار نمی کردند نمی اندیشیدند. آتنی ها فهمیدند که اگر این مردم به حال خود رها شوند اختلاف ایجاد می کنند، شهر را به دسته ها تقسیم می کنند و نگرانی هایی را برمی انگیزند که همه اینها می تواند به نابودی دموکراسی آنها منجر شود. مجازات خشونت آمیز دیگر با نظم ممتدانه جدیدی که آتن ایجاد کرده بود مناسب نبود. در عوض شهروندان راه دیگری رضایت بخشتر و کمتر وحشیانه برای مقابله با خودخواهان مزمن پیدا کردند. هر سال در بازار جمع می شدند و روی یک تکه سفال نام فردی را می نوشتند که می‌خواستند ببینند. از آنجا تبعید شده است. شهر به مدت 10 سال اگر نام خاصی در 6000 برگه رأی می آمد، آن شخص فوراً تبعید می شد. اگر هیچ کس 6000 رأی دریافت نمی کرد، فردی که بیشترین رأی را به نام خود ثبت می کرد دچار طرد شدگی 10 ساله می شد. این اخراج آیینی به نوع جشن بدل شد. چه لذتی است که بتوانیم آن افراد تحریک کننده و مضطرب را که می‌خواستند از گروهی که باید خدمت می‌کردند بالاتر بروند تبدیل کنیم. در سال 490 قبل از میلاد، آرتمیس یکی از ژنرال‌های بزرگ تاریخ آتن به شکست ایرانی‌ها در نبرد ماراتون کمک کرد. در همین حال در خارج از میدان نبرد انصاف او به عنوان یک قاضی لقب عادل را به او داده بود، اما با گذشت سالها آتنیان از او بیزار شدند. او چنین نمایشی از دستکاری خود کرد و آنها معتقد بودند که این احساس برتری و تحقیر او را برای مردم عادی پنهان می کند. حضور همه جانبه او در سیاست آتن ناپسند شد. شهروندان از شنیدن لقب او عادل خسته شدند. آنها می ترسیدند که این فقط از آن نوع آدم‌هایی باشد قضاوتگر و مغرور که در نهایت باعث ایجاد اختلافات شدید بین آنها می شود. در سال 482 قبل از میلاد با وجود تخصص ارزشمند آرتمیس در ادامه جنگ با ایرانیان، آنها اوستراکا را جمع‌آوری و او را تبعید کردند.
پس از طرد آرتمیز، ژنرال بزرگ تیسمونوکلس به عنوان رهبر برتر شهر ظاهر شد. افتخارات و پیروزی‌های بزرگی نصیب او شد. او نیز مغرور گردید و پیوسته پیروزی‌های خود در جنگ، معابدی که ساخته و خطراتی را که از آن دفع کرده بود به آتنیان یادآوری می‌کرد. به نظر می‌رسید می‌گفت که بدون او شهر ویران می‌شود. به این ترتیب در سال 472 قبل از میلاد نام تیمیسلکیس روی آستراکا پر و شهر از حضور سمی او خلاص شد. بزرگترین شخصیت سیاسی در آتن قرن پنجم بدون شک پریکلیس بود. اگرچه چندین بار تهدید به طرد شد، با حفظ روابط نزدیک با مردم از این سرنوشت دور شد. شاید او در کودکی از معلم مورد علاقه‌اش دیمون که در هوش بی‌نظیر بود، مهارت‌های موسیقیایی و توانایی‌های خطابه‌اش از همه آتنی‌های دیگر برتری داشت. درسی آموخته بود. این دیمون بود که پریکلیس را در هنر فرمانروایی آموزش داده بود. اما او نیز از طرد شدن رنج می برد، زیرا هوای برتر و رفتار توهین‌آمیز او نسبت به مردم عادی خشم بیش از حد را برانگیخت. در اواخر قرن مردمی به نام هایپربولوس زندگی می کرد. بیشتر نویسندگان آن زمان او را بی‌ارزش‌ترین شهروند شهر توصیف می کنند. او اهمیتی نمیداد که کسی چه فکری درباره او می‌کند و به هر کسی که دوست نداشت تهمت می‌زد. او برخی را سرگرم می‌کرد اما بسیاری دیگر را عصبانی می‌نمود. در سال 417 قبل از میلاد هایپربولوس فرصتی برای برانگیختن خشم علیه دو سیاستمدار برجسته آن زمان، آلیکباندس و نیکیاس دید. او امیدوار بود که یکی از آن دو طرد شود و او به جای آن مرد قیام کند. احتمالاً کمپین او موفق به نظر می رسید. آتنی‌ها از سبک زندگی پرزرق و برق و بی دغدغه آلیکیابیس متنفر و نسبت به ثروت و دوری نیکیاس محتاط بودند. به نظر می رسید که آنها مطمئناً یکی یا دیگری را طرد می کنند. اما آلکیادیس و نیکیاس اگرچه در غیر این صورت دشمن بودند، منابع خود را با هم ترکیب کردند و در عوض توانستند طرد شدن را تبدیل به حزلگویی کنند. آنها استدلال کردند که نفرت او فقط با تبعید از بین می رود. کسانی که قبلا از طرد شدن رنج می بردند مردان قدرتمندی بودند. با این حال هایپربولوس آدم بدی بود و با تبعید او آتنی‌ها احساس کردند که طردگرایی تنزل یافته است. به این ترتیب آنها به این عمل پایان دادند که برای نزدیک به 100 سال یکی از کلیدهای حفظ صلح در آتن بود. تفسیر: آتنیان باستان غرایز اجتماعی ناشناخته‌ای داشتند که گذشت قرنها آنها را کمرنگ کرده است. شهروندان آتنی به معنای واقعی کلمه خطرات ناشی از رفتارهای اجتماعی را احساس کردند و دیدند که چگونه چنین رفتاری اغلب خود را به اشکال دیگر پنهان می کند. نگرش مقدستر از شما که در سکوت به دنبال تحمیل معیارهای خود بر دیگران است. جاه طلب بیش از حد به بهای منفعت عمومی، به رخ کشیدن برتری، نقشه کشی آرام و نفرت آور پایانی. برخی از این رفتارها با ایجاد جناحبندی و اختلاف انسجام شهر را از بین میبرد. برخی دیگر با ایجاد احساس حقارت و حسادت در شهروند عادی روحیه دموکراتیک را از بین میبردند. آتنی‌ها سعی نکردند افرادی را که به این روش‌ها عمل میکردند دوباره آموزش دهند یا آنها را به نحوی در گروه جذب یا مجازات خشونت‌آمیزی را اعمال کنند که فقط مشکلات دیگری ایجاد کند. راه حل سریع و مؤثر بود: از شر آنها خلاص شوید. درون هر گروهی مشکلات در یک منبع ردیابی می شوند.
آن فرد ناراضی که همیشه اختلاف را برانگیخته و گروه را با سهولت بد خود آلوده می کند، قبل از اینکه بدانید چه چیزی به شما ضربه زده است، نارضایتی گسترش می یابد. قبل از اینکه جدا کردن یک رشته بدبختی از دیگری غیر ممکن شود یا اینکه ببینید کل ماجرا چگونه شروع شد، اقدام کنید. اول افراد مزاحم را با حضور بیش از حد یا ماهیت شاکی آنها بشناسید. وقتی آنها را دیدید سعی نکنید اصلاح یا از آنها دلجویی کنید. این فقط اوضاع را بدتر می کند. به آنها حمله نکنید، چه به طور مستقیم یا غیر مستقیم، زیرا آنها ماهیت سمی دارند و در زیر زمین برای نابودی شما کار خواهند کرد. همانطور که آتنی ها انجام دادند انجام دهید. قبل از اینکه خیلی دیر شود آنها را بیرون کنید. پیش از آن که تبدیل به گرداب شوند آنها را از گروه جدا کنید. به آنها فرصت ندهید تا نگرانی ها را برانگیزند و نارضایتی بکارند. به آنها فضایی برای حرکت ندهید. بگذارید یک نفر رنج بکشد تا بقیه در آرامش زندگی کنند. وقتی درخت میافتد میمون ها پراکنده می شوند. ضرب‌المثل چینی. رعایت قانون 2. در سال 1296 کاردینال های کلیسای کاتولیک برای انتخاب پاپ جدید در روم گرد هم آمدند. آنها کاردینال کائتانی را انتخاب کردند زیرا او به طرز غیرقابل مقایسه زیرک بود. چنین مردی واتیکان را تبدیل به قدرتی بزرگ می کند. کائتانی به نام بونیفیتیس هشتم به زودی ثابت کرد که سزاوار نظر عالی کاردینال ها درباره اوست. او از قبل حرکات خود را با دقت طراحی کرد و برای رسیدن به راهش از هیچ چیز توقف نکرد. هنگامی که به قدرت رسید، بونیفاس به سرعت رقبای خود را در هم شکست و ایالات پاپ را متحد کرد. قدرت‌های اروپایی از او ترسیدند و نمایندگانی را برای مذاکره با او فرستادند. پادشاه آلمان آلبرشت اتریش حتی برخی از قلمروها را به بونیفاس تسلیم کرد. همه چیز طبق نقشه پاپ پیش می رفت. با این حال یک قطعه در جای خود قرار نگرفت و آن توسکانی ثروتمندترین بخش ایتالیا بود. اگر بونیفاس می توانست فلورانس قدرتمندترین شهر توسکانی را فتح کند، منطقه متعلق به او خواهد بود، اما فلورانس یک جمهوری مغرور و شکست دادن آن سخت بود. پاپ باید کارت‌های خود را ماهرانه بازی می کرد. فلورانس توسط دو گروه رقیب سیاهان و سفیدها تقسیم شد. سفیدها خانواده‌های بازرگانی بودند که اخیراً و به سرعت به قدرت و ثروت رسیده بودند. سیاه پوستان پولهای قدیمی تر بودند. به دلیل محبوبیتی که بین مردم داشتند، سفید پوستان کنترل شهر را حفظ کردند و این باعث افزایش خشم سیاهان شد. دشمنی بین این دو به طور پیوسته تلختر شد. در اینجا بونیفاس شانس خود را دید. او نقشه‌ای برای کمک به سیاهان برای تسلط بر شهر خواهد داشت و فلورانس در چنگ او خواهد بود، همانطور که او وضعیت را مطالعه می کرد. شروع به تمرکز روی یک مرد کرد. دانته آلیگری، نویسنده شاعر مشهور و حامی سرسخت سفیدها، دانته همیشه به سیاست علاقه داشت. او عاشقانه به جمهوریت اعتقاد داشت و اغلب همشهریان خود را به خاطر نداشتن پشتیبان تنبیه می کرد. همچنین گویاترین سخنران عمومی شهر بود. در سال 1300، سالی که بونیفاس شروع به توطئه برای تصرف توسکانی کرد، همشهریان دانته او را به عنوان بالاترین مقام منتخب فلورانس انتخاب و تبدیل به یکی از 6 نفر اول شهر کردند. در طول دوره 6 ماهه خود در این پست، قاطعانه در برابر سیاه پوستان تمام تلاش‌های پاپ برای ایجاد بی‌نظمی ایستاده بود. با این حال در سال 1301 بونیفاس نقشه جدیدی داشت. او شارل
برادر قدرتمند پادشاه فرانسه را برای کمک به نظم بخشیدن به توسکانی دعوت کرد. هنگامی که چارلز در شمال ایتالیا راهپیمایی می‌کرد و فلورانس غرق در اضطراب و ترس بود، دانته به سرعت به عنوان مردی ظاهر شد که می‌توانست مردم را گرد هم آورد. به شدت علیه مماشات استدلال کرد و به شدت برای مسلح کردن شهروندان و سازماندهی مقاومت علیه پاپ و شاهزاده فرانسوی دست نشانده‌اش تلاش کرد. بونیفاس باید دانته را خنثی می‌کرد، بنابراین حتی زمانی که از یک طرف فلورانس را با شرل تهدید می‌کند، از طرف دیگر پیشنهاد صلح داد، به امید اینکه دانته طعمه را بگیرد و در واقع فلورانسی‌ها تصمیم گرفتند که هیئتی را به روم بفرستند و سعی کنند برای صلح مذاکره نمایند. برای هدایت این مأموریت به طور قابل پیش بینی آنها دانته را انتخاب کردند. برخی به شاعر هشدار دادند که پاپ هیله‌گر تله‌ای برای فریب دادن او برپا می‌کند، اما دانته به روم رفت و در حالی که ارتش فرانسه مقابل دروازه‌های فلورانس ایستاده بود رسید. او مطمئن بود که فصاحت و استدلال او باعث جلب نظر پاپ و نجات شهر خواهد شد. با این حال هنگامی که پاپ با شاعر و نمایندگان فلورانسی ملاقات کرد، فوراً آنها را مرعوب کرد، همانطور که بسیاری از آنها انجام دادند. مقابل من زانو بزن. او در اولین جلسه آنها فریاد زد به من تسلیم شو. من به شما میگم که در حقیقت چیزی در قلبم به جز ترویج آرامش شما ندارم. فلورانسی ها با تسلیم شدن به حضور قدرتمند او در حالی که پاپ قول میداد مراقب منافع آنها باشد گوش فرا دادند. سپس او به آنها توصیه کرد که به خانه بازگردند و یکی از اعضای خود را برای ادامه مذاکرات پشت سر گذاشت. بونیفاس به او اشاره کرد مردی که باید بماند باید دانته باشد. او با نهایت ادب صحبت می کرد، اما در اصل دستور بود. بنابراین دانته در روم ماند و در حالی که او و پاپ به گفتگوی خود ادامه میدادند، فلورانس از هم پاشید. از آنجایی که کسی برای جمع کردن سفیدها وجود نداشت و شارل از پول پاپ برای رشوه دادن و ایجاد اختلاف استفاده میکرد، سفیدها از هم پاشیدند. برخی برای مذاکره بحث میکردند و برخی دیگر طرف را عوض نمودند. سیاه پوستان در مواجه با دشمنی که اکنون تقسیم شده اند و از خود مطمئن نیستند، به راحتی آنها را در عرض چند هفته نابود کردند. انتقام شدیدی از آنها گرفتند و هنگامی که سیاهان محکم بر قدرت ایستادند، پاپ سرانجام دانته را از روم برکنار کرد. سیاه پوستان به دانته دستور دادند که برای مواجهه با اتهامات و محاکمه به خانه بازگردد. وقتی شاعر نپذیرفت، سیاهان او را محکوم کردند که اگر دوباره پا به فلورانس بگذارد او را به آتش می‌کشند و به این ترتیب دانته زندگی فلاکتبار تبعیدی را آغاز کرد. در ایتالیا سرگردان شد. در شهری که دوستش داشت رسوا شد و حتی پس از مرگش هرگز به فلورانس باز نگشت. تفسیر: بونیفاس می‌دانست که اگر فقط بهانه‌ای برای فریب دادن دانته داشته باشد، فلورانس از بین می‌رود. او قدیمی‌ترین کارت کتاب را بازی کرد، با یک دستش تهدید کرد و با دست دیگر پیشنهاد صلح داد و دانته به دنبال آن افتاد. هنگامی که شاعر در روم بود، پاپ او را تا زمانی که طول کشید در آنجا نگه داشت، زیرا بونیفاس یکی از احکام اصلی بازی قدرت را درک کرد. یک فرد مصمم و روح نافرمان می تواند گله گوسفند را تبدیل به لانه شیرها کند. پس مزاحم را منزوی کرد بدون پشتیبان شهر که آنها را کنار هم نگه دارد.
گوسفندها به سرعت پراکنده شدند. این درس را بیاموزید: وقت خود را برای حمله به دشمنی که به نظر می رسد یک دشمن چند سر است از همه جهت تلف نکنید. یک سر مهم را پیدا کنید، فردی با اراده، باهوش یا مهمتر از همه کاریزما. هرچه به قیمت شما تمام شود این شخص را فریب دهید، زیرا زمانی که او غایب باشد قدرت‌هایش تأثیر خود را از دست خواهند داد. انزوای او میتواند جسمی، تبعید یا غیبت از دربار، سیاسی، کاهش پایه حمایت او یا روانی، بیگانگی او از گروه از طریق تهمت و کنایه باشد. سرطان با یک سلول شروع می شود. قبل از اینکه فراتر از درمان گسترش یابد آن را جدا کنید. نکات کلیدی در قدرت. در گذشته کل یک ملت توسط یک پادشاه و تعداد انگشت شماری از وزیران او اداره می شد. فقط نخبگان قدرت بازی کردن با آنها را داشتند. در طول قرنها قدرت به تدریج بیشتر و بیشتر پراکنده و دموکراتیک شده است. با این حال این تصور نادرست رایج را ایجاد کرده است که گروه‌ها دیگر مراکز قدرت ندارند. قدرت بین بسیاری از مردم پخش و پراکنده شده است. با این حال در واقع قدرت در تعداد خود تغییر کرده است، اما نه در ماهیت. ممکن است ظالم قدرتمند کمتری وجود داشته باشد که قدرت مرگ و زندگی را بر میلیون‌ها نفر فرمان دهد. اما هزاران ظالم کوچک باقی ماندند که بر قلمروهای کوچکتر حکومت و اراده خود را از دستان یک یا دو نفر متمرکز است. کاریزما و غیره اعمال می کند. در هر گروهی قدرت در دستان یک یا دو نفر متمرکز است، زیرا این حوزه است که ماهیت انسان هرگز در آن تغییر نخواهد کرد. مردم حول یک شخصیت قوی مانند سیاراتی که به دور خورشید میچرخند جمع می شوند. کار کردن با این توهم که این نوع مرکز قدرت دیگر وجود ندارد به معنای مرتکب اشتباهات بیپایان، هدر دادن انرژی و زمان و اصابت نکردن به هدف است. افراد قدرتمند هرگز زمان را تلف نمی کنند و از نظر ظاهری ممکن است همراه با بازی کنند، وانمود کنند که قدرت بین بسیاری تقسیم شده است، اما در باطن چشمانشان به تعداد معدودی اجتناب ناپذیر در گروهی است که کارت‌ها را در دست دارند. اینها کسانی هستند که روی آنها کار می‌کنند. وقتی مشکلات پیش می‌آیند به دنبال علت اصلی می‌گردند، نه مقصر. دکتر میلتون اچ اریکسون در تمرین خانواده درمانی خود دریافت که اگر پویایی خانواده نابسامان و ناکارآمد باشد، ناگزیر یک نفر محرک مشکل ساز است. او در جلسات خود به طور نمادین این سبب گندیده را با قرار دادن او جدا از دیگران حتی چند فوتی جدا می کرد. به تدریج سایر اعضای خانواده فرد جدا از هم را به عنوان منبع مشکل خود می بینند. هنگامی که تشخیص دادید آشوبگر کیست، نشان دادن آن به افراد دیگر کار بزرگی انجام خواهد داد. درک اینکه چه کسی پویایی گروه را کنترل می کند درکی مهم است. به یاد داشته باشید که آشوبگرها با پنهان شدن در گروه رشد و اعمال خود را میان واکنش‌های دیگران پنهان می کنند. آنها اعمال خود را نمایان می کنند و قدرت خود را برای ناراحتی از دست می دهند. یک عنصر کلیدی در بازی‌های استراتژی منزوی کردن قدرت دشمن است. در شطرنج شما سعی می کنید شاه را به گوشه بکشید. در بازی چینی گو در تلاش هستید نیروهای دشمن را در جیب‌های کوچک جدا و آنها را بی حرکت و بی اثر کنید. اغلب بهتر است دشمنان خود را منزوی کنید تا از بین بردن آنها شما کمتر
وحشی به نظر می رسید. با این حال نتیجه یکسان است، زیرا در بازی قدرت انزوا مرگ را به همراه دارد. مؤثرترین شکل انزوا این است که قربانیان خود را از پایگاه قدرتشان جدا کنید. وقتی مائو تسه تونگ می خواست دشمنی را در نخبگان حاکم از بین ببرد، مستقیما با آن شخص مقابله نکرد. او در سکوت تلاش کرد تا مرد را منزوی، متحدانش را تقسیم و آنها را از او دور کند و حمایتش را کاهش دهد. به زودی آن مرد خود به خود ناپدید شد. حضور و ظاهر اهمیت زیادی در بازی قدرت دارد. برای اغوا کردن به خصوص در مراحل ابتدایی باید دائما حضور داشته باشید یا این احساس را ایجاد کنید که هستید. اگر اغلب دور از چشم باشید جذابیت از بین خواهد رفت. نخست وزیر ملکه الیزابت رابرت سیسیل دو رقیب اصلی داشت: مورد علاقه ملکه ارل اسکس و مورد علاقه سابق او سر والتر رالی. او تدبیر کرد که هر دوی آنها را برای مأموریتی به اسپانیا بفرستد. در حالی که آنها از دربار دور بودند، او توانست شاخک‌های خود را دور ملکه بپیچد، موقعیت خود را به عنوان مشاور ارشد او حفظ کند و محبت او را نسبت به رالی و ارل تضعیف نماید. درس در اینجا دو چیز است: اول اینکه غیبت شما در دربار خطری برای شما به همراه دارد و هرگز نباید صحنه را در زمان آشفتگی ترک کنید، زیرا غیبت شما می تواند هم نماد و هم باعث از دست دادن قدرت شود. دوم، فریب دادن دشمنان خود در زمین در لحظات حساس ترفندی بزرگ است. انزوا کاربردهای استراتژیک دیگری نیز دارد. هنگام تلاش برای اغوا کردن مردم اغلب عاقلانه است که آنها را از زمینه اجتماعی معمول خود جدا کنید. هنگامی که منزوی می شوند در برابر شما آسیب پذیر می گردند و حضور شما بزرگتر می شود. به طور مشابه کلاهبرداران اغلب به دنبال راههایی برای جدا کردن نشانه های خود از محیط های اجتماعی عادی خود هستند و آنها را به محیط‌های جدیدی هدایت می‌کنند که دیگر در آن راحت نیستند. در اینجا آنها احساس ضعف می‌کنند و راحت‌تر تسلیم فریب می‌شوند. بنابراین انزوا می‌تواند راه قدرتمندی به منظور تحت الشعاع قرار دادن افراد برای فریفتن یا کلاهبرداری آنها باشد. اغلب افراد قدرتمندی را خواهید یافت که خود را از گروه بیگانه کرده‌اند. شاید قدرتشان به سرشان رفته است و خود را برتر می‌دانند. شاید آنها مهارت برقراری ارتباط با مردم عادی را از دست داده‌اند. به یاد داشته باشید این کار آنها را آسیب پذیر می کند. اگرچه قدرتمند هستند می توان از افرادی مانند این استفاده کرد. راهب راسپوتین قدرت خود را بر تزار نیکولاس و تزارینا الکساندرا روسیه از طریق انزوای شدید آنها از مردم به دست آورد. الکساندرا به طور خاص یک خارجی و با روزهای روزمره بیگانه بود. راسپوتین از ریشه دهقانی خود استفاده کرد تا خود را به لطف او تلقین کند، زیرا او شدیداً می‌خواست با رعایای خود ارتباط برقرار کند. راسپوتین زمانی که در حلقه داخلی دربار قرار گرفت به قدرت بزرگی دست یافت. مستقیما به سمت مرکز حرکت کرد. او تنها شخصیتی را در روسیه هدف گرفت که قدرت در دست داشت. تزارینا بر شوهرش تسلط داشت و متوجه شد که نیازی به منزوی کردن او ندارد، زیرا کار از قبل انجام شده بود. استراتژی راسپوتین می تواند قدرت بزرگی را برای شما به ارمغان بیاورد. همیشه افرادی را جستجو کنید که دارای موقعیت‌های بالا هستند و در عین حال خود را در هیئت مدیره منزوی می‌بینند. آنها مانند سیب‌هایی هستند که به دامان شما می‌افتند. به راحتی
اغوا می شوند و می توانند شما را به قدرت منجنیق کنند. در نهایت دلیل اینکه شما به چوپان ضربه می زنید این است که چگونه اقدامی فراتر از هر معیار عقلانی گوسفندان را ناامید می کند، هنگامی که هرنادو کورتز و فرانسیسکو پیزارو نیروهای کوچک خود را علیه امپراتوری های آزتک و اینکا رهبری کردند، مرتکب این اشتباه نشدند که در چنین جبهه بجنگند و از نیروهایی که علیه آنها قرار داده شده بود مرعوب نشدند. آنها پادشاهان موکتیزوما و آتاهوآکبا را اسیر کردند. امپراتوری های وسیع به دست آنها افتادند. با رفتن رهبر مرکز ثقل از بین رفته است. چیزی برای چرخیدن وجود ندارد و همه چیز از هم می پاشد. رهبران را هدف بگیرید، آنها را پایین بیاورید و در سردرگمی که به وجود می آید به دنبال فرصتهای بی پایان بگردید. تصویر: گله گوسفند چاق شده. وقت گرانبها را برای دزدیدن یک یا دو گوسفند تلف نکنید. با قرار دادن بر سگ‌هایی که از گله محافظت می کنند، جان و اندام را به خطر نیندازید. چوپان را نشانه بگیرید، او را فریب دهید تا سگ‌ها به دنبالش بیایند. او را بزنید. به این ترتیب گله پراکنده خواهد شد. می توانید آنها را یکی یکی بردارید. قدرت: اگر کمان می کشید قوی ترین را بکشید. اگر از فلش استفاده می کنید از طولانی ترین آن استفاده کنید. برای شلیک به یک سوار ابتدا به اسب او شلیک کنید. برای گرفتن یک گروه راهزن ابتدا رهبر آن را دستگیر کنید. همانطور که یک کشور مرز دارد، کشتن انسان ها نیز حد و مرزی دارد. اگر می توان با ضربه‌ای به سر حمله دشمن را متوقف کرد، چرا بیشتر از حد لازم کشته و زخمی شده است؟ تغییر روی کرد. ماکیاولی می نویسد هر آسیبی که به مردی وارد می کنین باید به گونه ای انجام بشه که از انتقام اون نترسین. اگر برای منزوی کردن دشمن خود اقدام می کنین باید مطمئن بشین که اون ابزاری برای جبران لطف نداره. اگر این قانون رو اجرا می کنین به عبارت دیگه اون رو از موضع برتری به کار می گیرین تا از رنجش او ترسی نداشته باشین. اندرو جانسون، جانشین آبراهام لینکن، به عنوان رئیس جمهور ایالات متحده اولیوس اس گرانت را یکی از اعضای دردسرساز دولت خود میدید. بنابراین او گرانت را به عنوان مقدمه‌ای برای بیرون راندن او منزوی کرد. با این حال این فقط ژنرال بزرگ را خشمگین کرد، اما او با تشکیل یک پایگاه حمایتی در حزب جمهوری خواه پاسخ داد و رئیس جمهور بعدی شد. این بسیار عاقلانه تر بود که مردی مانند گرانت را در جمع نگه داشت، جایی که می توانست آسیب کمتری به او وارد کند تا اینکه او را انتقام جو کند. بنابراین ممکن است اغلب دریابید که بهتر است افراد را کنار خود نگه دارید، جایی که بتوانید آنها را تماشا کنید تا اینکه یک دشمن عصبانی برای خود به وجود آورید. با نزدیک نگه داشتن آنها می توانید به طور مخفیانه از پایه پشتیبانی آنها دوری کنید، به طوری که وقتی زمان شل کردن آنها فرا می رسد بدون اینکه بدانید چه چیزی به آنها ضربه زده است سریع و سخت سقوط می کند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.